یعنی اینو بسیار استادانه تونستن اول یک موجودات خیالی خلق بکنن و اینها رو بسیار وحشتناک نشون بدن. فقط هم ویژه سینما نیست، وقتی کار رسانه میکنن در واقع خیلی وسیع و گسترده این کار انجام میدن. اکوسیستم رسانه دارن. اصلا بازی‌های کامپیوتریش اومد، نمیدونم همه چیش دیگه. خب مستندهاش ساخته شد تا اینجا که یک شیمیدان خانوم غربی بلند شد عطری ساخت، خب با عنوان عطر زامبی ها، که در آخرالزمان که این زامبی ها میخوان زنده بشن، اگه شما اینا چون بو میکشن، اگر کسی نمیدونم مثلا بوی زندگان رو بده، آره بهش حمله میکنه، بوی مردگان رو بده، خدمت شما اصلا باش کاری ندارن. اساره رو تولید کرد. آره اون اساره رو تولید کرد و این اتکلون به فروش رسید. تو بحث حتی زامبی ها الان یک فضای پیشگویی محور هم داریم، یعنی ذهن آماده می‌کنه برای اتفاقاتی که در یکی از نقاط دنیا میتونه بیفته. مثلا همین فیلم واکینگ دد، خب اون فضای اون فاجعه منا رو یه جاهایی نشون دادن، یعنی اون مسلمان ها میان اون دامنه کو، اون سقوط جر ثقیل، اون مدل کشته شدن رو هم دیگه. من فکر می‌کنم 1 ماه یا 40 روز قبل از این اتفاق این قسمت پخش شد. عجیبه. یکی از بحثایی که حالا مطرح میشد، حالا من خیلی روی این کاری ندارم، نمیخوام پافشاری داشته باشم، بحثایی که فاجعه منا رو میگفتن ساختگیه و طراحی شده است، پروژه بوده، همینه که 1 ماه قبلش، 40 روز قبلش در یکی از سریال‌ها اینا بهش پرداخته میشه. 300 تا فیلم تا الان ساختن، چه بسا بیشتر. تا اون موقعی که برنامه بررسی کردم 300 تا بود. فیلم ورلد وار زد، جنگ جهانی زد، به صورت ویژه وارد این مسئله، وقتی دارن افکار عمومی رو آماده میکنن، وقتی دارن ادراک سازی میکنن، مخاطبان غربی کلی از این مستندات دیدن، کلی از این فیلم‌ها دیدن، کلی از این کتاب‌ها و رمان‌ها خوندن، انیمیشنش رو بچه‌شون دیدن، بازی کامپیوتری شده. بعد یهو اخبار رو شبکه خبر رو باز میکنه، خبرش رو باز میکنه، میبینه یه همین موجودات واقعا اومدن رو زمین. خب یعنی چی؟ اینا این زامبی‌ها رو میسازن، بعد ما به ازای بیرونی اینا خلق میکنن. واقعا یه جای آدم باید دست مریضات بگی به این جسارتشون که وهمیات رو اینجوری میسازن. خب و ما آخرالزمانی که داریم، مهدویتی که داریم که انقدر واقعی است، هیچ کنشگری نداریم. یعنی من نشریه دابق شماره 11 رو بخشش رو برای شما میخونم. هرچه به قیامت نزدیکتر میشیم، ترجمه فارسیشه، توجه به گزارش‌های ساختگی در مورد حوادث آینده اهمیت بیشتری پیدا می‌کند، چرا که این باورها نقش مهمی در رفتار فرقه‌های مختلف انحرافی در این زمینه بازی می‌کنند. در این میان مهدی روافض، یعنی رافضی‌ها هم تو نگاه داعشی یعنی کی؟ یعنی ما شیعیان 12 امامی. بله، حالا اصلا آره ویژه ما. خب روافض که جنگ عظیمی علیه اسلام و مسلمانان به پا می‌کنند، برخلاف تصویر عادل و هدایت شده‌ای از مهدی موعود است که در سنت توصیف شده است. هرچه به قیامت نزدیکتر می‌شویم، روافض هم راستا با یهودیان در فراهم آوردن شرایط ظهور رهبر شرور آخرالزمانی بیشتر تلاش می‌کنند. رهبری که در منابع مذهبی روافض به عنوان مهدی شناخته می‌شود، کسی جز دجال نیست. این خیلی کاملا همراستا، دقیقاً همراستا با صهیونیسم مسیحی، صهیونیسم یهودی. شما شاهد شکل‌گیری یک صهیونیسم اسلامی. خب اینها امام زمان ما رو دجال معرفی میکنن، امام زمان شیعیان رو. غربیام دارن همین کارو میکنن. اما نکته دردآور ماجرا اینه که غربی‌ها دارن یک شیطنت عظیم انجام میدن و از بیسوادی مردم غرب دارن سوء استفاده میکنن در مورد اسلام، که داعشی‌ها رو منتظران امام زمان شیعیان معرفی میکنن. این خود داعشی‌ها دارن اعلام میکنن، اعلام نبرد با امام زمان شیعیان میکنن و او رو نعوذ بالله دجال میدونن